الحمدلله رب العالمین. زورکی انقلاب اسلامی، هر کس مخالفت بکنه فورا او را سربنیست میکنید. اول اینقدر کتک میزنید که اعتراف بکنه، بله، بعد او را اعدام یا مثلا یک 20 سال 30 سال زندان. زن بچه‌اش هم بیچاره، در خیلی از موارد اون زنش مجبور میکنید که از اون طلاق بگیره بیچاره. دخترش مثلا دامادش مجبور میکنید که دخترش طلاق بده. شما چقدر نامرد هستین جماعت دجالیه. از شما نامردتر مگر معاویه نامردتر بوده باشه از این خامنه‌ای. دیگر خیلی سخته که مانند شما مثال پیدا کرد. خب حالا میگید که الله یاری اینجا من بد اخلاقی کردم. حالا من بد اخلاق، من بد اصلا، من اصلا فاسد، من اصلا فاسق. من اینجا یک روز ادعا کردم مردم که شما باید از من تقلید بکنید که اینجا عدالت من شرط باشد. من اصلا بد، آخر شما این انقلاب شما اسلام، من اصلا کافر. آخر کافر حق نداره شما یک سوال بکنه که این انقلاب شما اسلامی هست یا نیست. شما که ادعا دارید که انقلاب شما اسلامیه، خب بیا محبت بکن محبت بکن این اسلامیت انقلابت رو بیا اینجا نشان بده. برای خاطر من نشان نده، به خاطر این شیعیانی که اینجا زنگ میزنن الله یاری التماس دعا میکنن که مثلا از یک فاسد اینا التماس دعا میکنن، شما بیا به خاطر اونها که اونها گمراه نشن، به خاطر اونها جواب بده. جماعت دجالیه، آقای قزوینی، آقای مولوی مکارم خان شیرازی، و خدا دوستان عزیز اگر اینا یک دلیل داشتن تا به حالا فرستاده بودن، حداقل ایمیل کرده بودن. این ولایت فقیه جهاد اکبر. آقای بنی صدر میگوید اون زمان آقای بهشتی آمد پاریس آمده بود، میگفت که اون زمانی که خمینی هم پاریس بود، میگفت این کتاب آبروی ما رو برده، برای این کتاب باید یک فکری بکنیم. اینقدر وریدری گفته اینجا وریدری اینجا گفته. خود سید محمد حسین بهشتی میگفت که اینقدر اینجا وریدری گفته، اینقدر حرفای بله اصلا سر و ته نداره. گفته آبروی انقلاب، آبروی روحانیت رو برده اینجا. آقای خود محمد حسین بهشتی میگفت این حرف. شما بهترین استدلال شما برای انقلاب که همینه دیگه، که خود محمد حسین بهشتی میگفت که این آبرو رو برده. خب ما هم که خواندیم دیگه، ما بارها گفتیم که این بهترین دلیل برای اینکه آقای خمینی مجتهد نبوده همین کتاب ولایت فقیهشان. شما دلیلی دارید جماعت دجال الدوله؟ بریم خط مخالفین رو بگیریم، شاید که جماعت دجالیه رگ غیرت اینها یک کمی به تپش آمده باشه، ببینیم که اینا چی میگوین.